در واقع جلسه شناختی هست که هم اشتراک در واقع تجربیات هست. حالا ما به لحاظ درمانگر، حالا تجربه که با بچه‌ها داشتیم تو بحث درمانپزشکی و هم که ما داریم اینجا یه جمعیه که می‌خوایم از همدیگه چیز یاد بگیریم، می‌خوایم دانشمون رو افزایش بدیم توی بحث این بیماری که طیف بسیار گسترده‌ای داره و درک شناختی وسیع نیاز داره. چون هر بچه‌ای در واقع برای خودش در واقع منحصر به فرده. دقیقاً همینجوریه. درسته. حالا نکته بسیار مهمی که توی صحبت‌های شما برای من خیلی جالب بود و من بهش رسیده بودم این مسئله رو، اینه که بعضا مثلا خانواده‌ها میان میشنون که آقا مثلا فلانی داره روی بحث اوتیسم کار می‌کنه، ببریم مثلا فلان بچه اونجا دندونشو عصب‌کشی کرده، پر کرده، خب اون بچه اوتیسم شدید داشته، پس اگه اون میتونه، اون تونسته، منم میتونم، یعنی بچه منم میتونه. این خیلی حرف خوبیه، درستیه، ولی بعضا همینم میتونه باعث در واقع عدم موفقیت بشه. چرا؟ چون پدر مادر با این انگیزه میاد که مثلا پزشک تو یه جلسه یک پروسه‌ای رو که مثلا در واقع مشکل ساز بوده و سالیان حل نشده، مثلا تو یه جلسه دندون رو پر بکنه. چون حالا پزشک نتونست، پس دیگه فایده نداره، مثلا دیگه تلاش نکنن. این خیلی، من از چیزی که از صحبت‌های شما فهمیدم اینه که شما اصطلاحاً تسلیم نشدین و با اون توجه به درکی که خودتون به دست آوردید از این مشکلات، خودتون به این نتیجه رسیدین که آره این بچه میتونه توی این محیط قرار بگیره، براش بهتره، هر چقدر ارتباطات بیشتر باشه براش بهتره و خودتون یه حالت در واقع در نقش درمانگر وارد شدید. این نکته خیلی مهمیه، چون همونطور که در واقع من اشاره کردم، این یه پروژه لانگ لایف تایم هست، یعنی شما تمام عمرتون مدیر عامل این پروژه هستین و مسئولش هستین. دیگران در کنار شما هستن برای کمک کردن و این یه درک شناختی بسیار مهمیه این مسئله. حالا سوالی که من دارم اینه که به نظرتون مثلا تو روزی که یاسین عزیز اومد تو مطب ما، خب ما سعی کردیم باشیم برخورد خوبی داشته باشیم، یک ارتباط درمانی با یاسین بسازیم که بین خودمون و یاسینه، درسته؟ بله. ما تو مرحله اول سعی کردیم که اطلاعات یاسین رو، یعنی در مورد یاسین اطلاعات داشته باشیم، بدونیم که مثلا از لحاظ بیولوژیکال یا بیولوژیکی مثلا چه مشکلاتی داره، آیا مثلا بیش‌فعالی داره یا مسائل مختلف، چون باید رو تصمیم ما و اون استراتژی درمانی برای یاسین خیلی مهمه. فهمیدیم که اول بایستی یه مقداری میزان تنفسش بالاتر بره، مثلا درسته؟ تمرین تنفسی باعث میشه که جذب اکسیژن در بدن بالا بیاد. هممون با هم یه نفس عمیق نگه داریم. رسول یه نفس عمیق، یه نفس خوشگل عمیق. آره، یه نفس قرمز میچی محکم. آره، حالا نگه دار. حالا به آرومی تخلیه. درسته؟ حالا یه نفس عمیق دیگه. موقعی که نفس میکشیم در واقع برکت مفت خدا رو جذب میکنیم، چیزی که اصلا بهش توجهی نداریم که آقا این رایگان در اختیار ما. با هر نفسی که میکشیم جذب اکسیژن در بدن ما بیشتر و بیشتر میشه. الان چه حسی داریم؟ بعد از اینکه چند تا نفس کشیدیم یه مقدار حستون بهتر نشده؟ آرامشتون بیشتر شده. ببین این یه تمرین خیلی ساده بود که در عرض چند ثانیه میشه انجام داد. بعضا ما اینا رو متوجه نیستیم به تاثیر همین حرکت‌های ریز در آرام کردن بچه. موقعی که بچه مثلا میره به سمت عصبانی شدن توی شرایط خاص، مثلا حالا بعضا مثلا اسباب بازی بچه رو بگیره امکان داره اون عصبی بشه. این چیزی که شماها برای بچه‌تون اون خصوصیات بچه رو باش زندگی کردیم و میشناسیم که تو چه شرایطی بچه قرار بگیره، مثلا چراغ روشن باشه یا مثلا موقع خواب یا حالا هر چیز دیگه که حالا من تو ذهنم نیست. اینه که اون لحظه اگه شما همین یه تمرین تنفسی رو به بچه بدین، جذب اکسیژن باعث میشه که از لحاظ بیولوژیکی بدن فرق میکنه. اون چرخه در واقع اتوماتیک بدن میتونه تحت تاثیر قرار بگیره به سمت آرامش. وقتی که اون پروسه آرامش در بدن فعال میشه، تحقیقات نشون داده که یک تاثیر از پایین به بالا هم میذاره، یعنی نوع هورمونایی که تو بدن ترشح میشه
متفاوت میشه، اون ارتباط عصبی مغز تحت تاثیر قرار میگیره. ما چندین هورمون در بدنمون وجود داره که اینا نقش ارتباط بین عصبی رو در واقع تعیین میکنن. برای مثال برای اینکه مثلا ما یه تصمیمی بگیریم، یه حرکتی صورت بگیره، یه هورمون خاص ترشح میشه. هورمون دیگه اگه ترشح بشه اون حرکت افت میکنه. ببین همه اینا اگه ما آگاهی داشته باشیم به عملکرد ذهن، به بیولوژی بدن یه مقدار اطلاعاتمون بالا ببریم، تو مواقع خاص میتونیم کمک کنیم که اون بچه بتونه سریعتر. یه المانی که تو دستمونه که غیر داروییه و بسیار موثره. میخوام بگم که بالا بردن سطح دانش کمک میکنه که ما به این بچه‌ها که نیاز به کمک دارن، یعنی خودشون نمیتونن با اون چالنج‌ها، اون چالش‌های پیرامون خودشون مواجه بشن به خاطر حالا نقص ارتباط عملکردی عصبیشون که خب اینا به ارث بردن یا حالا به هر روی نمیدونیم علتش. درسته؟ پس این که ما آگاهی داشته باشیم به این مسئله بسیار کمک میکنه. من مطمئنم که جلسات بعد که یاسین میاد پیش من، ما یه یاسین آرومتری رو خواهیم داشت، چون شما آگاهی دارید، حرکت‌های تنفسی رو برای بچه انجام میدید، اونو آروم میکنید، وقتی میاد تو اون محیط دیگه خاصیت اون اضطرابی رو نداره. خودتون هم همینجور وقتی که بدونید توی یه محیطی ورود کردین که اون محیط شما رو میپذیره، بچه‌تون رو با تمام محدودیت‌هایی که داره بچه‌تون رو میپذیره، این کمک میکنه که شما آرامش پیدا میکنید. شما که آرامش پیدا کنید، بچه‌ها یه سیکلی ایجاد میشه که اون سیکل کمک میکنه که بچه شما پیشرفت کنه.